به نام خدا. Unit 12 Part A. در Unit 12 در بحث گرامر با future be going to آشنا میشیم. ساختار جدیدی هست برای شما. vocab future time expressions عبارتهای زمانی برای آینده و pronunciation sentence stress که کماکان باهاش آشنا هستید. عنوان درس هم هست trip of a lifetime. trip سفر of a lifetime. lifetime یعنی آنچه که در کل life یعنی دوره زندگی طول میکشه، پس مادام العمر یا طولانی مدت هست. سفری طولانی مدت میتونیم بگیم. What are you going to do؟ ساختار جدید هست. What are you going to do؟ قصد داری چه کاری انجام بدی؟ I'm going to drive from Alaska to Argentina. قصد دارم که از آلاسکا تا آرژانتین رانندگی کنم یا با ماشین برم. Part 1 Grammar Future Be going to. قبل از اینکه این قسمت رو شروع کنیم در مورد گرامر صحبت بکنیم. Future به معنای آینده هست. ما تا الان در مورد زمان حال صحبت کردیم. گفتیم I work من کار میکنم و این رو به زمان گذشته بردیم. I worked من کار کردم. I am working دارم کار میکنم. اینها رو گفتیم. حالا میخوایم آینده بگیم. آینده یک حالتی براش وجود داره که اگر میخواید قصدی رو در آینده بگید، تصمیم انجام کاری یا فعلی رو در آینده داشته باشید یا اینکه برنامه‌ای برای انجام اون کار برای آینده داشته باشید، از یه ساختاری استفاده میکنه که به این صورت هست be going to. be از افعال to be هست، میشناسید، اما is are رو به علاوه going to استفاده میکنیم و فرضاً میخوایم بگیم من قصد دارم، باید از I am going to استفاده کنیم. شما قصد دارید you are going to و بعدش هم باید اون فعلی رو که حالا قصدتون چی هست، قصد دارید رانندگی کنید، مثل این آقا که در عنوان درس اومده I'm going to drive، قصد دارم رانندگی کنم. این going رو دقت داشته باشید به معنای رفتن نیست. I'm going to به معنای رفتن نیست، به معنای قصدی داشتن در آینده نزدیک هست. خب توضیح کوتاهی دادم خدمتون، ولی در قسمت گرامر در گرامر بانک کاملا صحبت میکنیم. مثال های متنوعی هست، براتون آسون تر خواهد شد. A439 Dan Gregg is a traveler from Australia. Dan Gregg همین که در تصویر میبینید این آقا یک مسافری هست از استرالیا. Australia. He blogs about his travels at theroadchoseme.com. He blogs یعنی در سایت خودش پست میذاره، پیامش رو میذاره. About his travels در مورد سفرهای خودش. At theroadchoseme.com که این هم سایتش هست. Read and listen to the blog post. قسمت پایین رو متنش رو میتونید بخونید و فایل صوتیش هم هست، بعد از اون میتونید گوش بکنید. Completed with the verbs from the list. افعالی که در قسمت پایین اومدن رو در قسمت های خالی قرار بدید. افعال با هم میخونیم. be, come back, camp, drive, have, learn, make, take, travel, write. خب همه این افعال رو میشناسید. come back فقط هست که برگشتن هست و camp که به معنای چادر زدن و اردو زدن هست. بقیه افعال رو میشناسید. خب میریم با هم به سراغ متن بلاگ پست. عنوان بلاگش رو هم گذاشته آقای گرگ. My adventure begins. ماجرای من آغاز می شود. Begins شروع می شود. تاریخ رو هم گذاشته June 7th و posted by Dan. نوشته شده توسط Dan. روی کاپوت ماشینش یا هود که میگیم it's a jeep، یه ماشین جیپ هست. مپی رو کشیده. The map shows his route، مسیرش رو نشون میده که از الاسکا گفته تا آرژانتینا کشیده میشه. این مسیر طولانی هست و از نقطه آغازش و تا نقطه انتهایش رو میخواد رانندگی کنه. نقطه انتهاش رو میشناسید، اوشوای هست. در چند درس قبل با هم دیگه کار کردیم که نزدیک به قطب جنوب میشه. خب با هم میریم متن رو میخونیم. Next week I'm going to drive my car
50,000 kilometers on the Pan American Highway. هفته آینده قصد دارم I'm going to بعدش فعل drive رانندگی کنم یا برونم ماشینم رو my car 50,000 kilometers 50,000 1000 رو یاد نگرفتید اما با هم کار میکنیم 50,000 kilometers کیلومتر جمع بسته میشه چون از 1 کیلومتر بیشتره. On the Pan American Highway در آزادراه یا بزرگراه Pan American رانندگی بکنم. The road goes from the Arctic Ocean in Alaska to Ushuaia in the south of Argentina. این جاده، این راه از Arctic Ocean که اقیانوس شمالی هست در آلاسکا تا اوشوایا در جنوب آرژانتین ادامه داره. I'm very excited. من خیلی هیجان دارم. I'm going to دوباره ساختار جدید رو به کار میبره و قصد رو میگه. I'm going to travel. قصد دارم سفر کنم. I'm going to travel alone. قصد دارم به تنهایی سفر کنم. Alone به تنهایی. But I'm going to make friends on the road. اما قصد دارم که دوستانی هم در جاده پیدا کنم و یا با چند نفر هم دوست بشم. On the road در طول مسیر. To make friends در درس قبل کار کردیم. To make friends دوست شدن. I can't speak any Spanish. من اصلا نمیتونم اسپانیایی صحبت کنم. But I'm going to learn. اما قصد دارم یاد بگیرم. I'm going to learn. قصد دارم که یاد بگیرم. I'm going to camp and maybe sometimes stay in small hotels. قصد دارم که camp یعنی چادر بزنم. I'm going to camp. و شاید and maybe بعضی وقتها sometimes stay in small hotels در هتل های کوچیکی اقامت کنم. I think I'm ready for my trip. فکر میکنم که برای سفرم آماده هستم. I'm not going to have any problems. I'm not going منفی هست. قرار نیست هیچ مشکلی داشته باشم. I'm not going to have any problems. قرار نیست هیچ مشکلی داشته باشم. I have my car, a tent, a camera, a laptop and a lot of maps. من ماشینمو دارم، یه چادر دارم، یه دوربین، یه لپتاپ و تعداد زیادی نقشه. A lot of maps. I also went to the doctor and got some shots. So I'm going to be healthy. من همچنین به دکتر مراجعه کردم. Went to the doctor and got some shots. Got some shots یعنی چند تا آمپول زدم. I got some shots گذشته هست. I get some shots چند تا آمپول میزنم. So I'm going to be healthy. Healthy یعنی سالم و تندرست. بنابراین سالم و تندرست خواهم بود. When am I going to come back? کی میخوام برگردم؟ I don't know. نمیدونم. To come back برگشتن. The trip is going to take about a year. The trip این سفر is going to take about a year. این سفر قراره 1 سالی طول بکشه. تقریبا about a year. اگر چیزی زمانی میخواد ببره میگیم it is going to take or it takes 2 hours for example. این 2 ساعت طول میکشه. It takes 1 hour to get there. 1 ساعت طول میکشه تا برسیم به اونجا. و این سفر the trip is going to take about a year. این سفر قراره که 1 سالی طول بکشه. About a year. I'm going to write about it on this blog. من قصد دارم که توی این بلاگ، توی همین وبلاگی که هست، قصد دارم که در موردش بنویسم. So check here for all the news. بنابراین برای اخبار جدیدی که میخواید این بلاگ رو چک بکنید. خب میتونید به بلاگ theroadchoseme.com مراجعه بکنید. بنده خودم مراجعه کردم. سایتش هست و ایشون الانم
قصد سفر فکر میکنم به آفریقا رو داشته باشه. به فایل صوتی همین قسمت هم گوش بفرمایید. Part B. Do you think Dan is ready for his trip? آیا شما فکر میکنید که دن برای سفرش آماده هست؟ این دیگه ایده شخصی شما هست. میدونید وسایلی که لازم داشته رو گفته. What he has, for example, he has his car, a tent, a camera, a laptop, a lot of maps. He also went to the doctor and got some shots and he thinks he's going to be healthy and he has everything. He has the experience. اون تجربه رو هم داره. حالا شما بگید که is he ready for his trip or not? آیا برای سفرش آماده هست یا نه؟ Part C. Read the blog again. دوباره بلاگ رو بخونید. Are the highlighted words about the present, the past or the future? خب همونطور که در متن صحبت کردیم کلماتی که هایلایت شدن پررنگ‌تر شدن در مورد آینده صحبت میکنن. قصد در آینده رو داره نشون میده و نه حال و نه گذشته. میریم قسمت D. Complete the sentences. Part D. Complete the sentences in the chart. در قسمت پایین چارتی اومده 3 تا جمله هست مثبت، منفی و سوالی. Number 1. I'm going to drive my car 50,000 kilometers. I'm going to. و منفی I'm not going to have any problems. قرار نیست که هیچ مشکلی داشته باشم، دردسری داشته باشم. و سوالی When am I going to come back? When am I going to come back? کی قراره برگردم؟ به این صورت. خب پس جمله مثبت I am going to subject به علاوه فعل to be به علاوه going به علاوه to و به علاوه فعل. جمله منفی I am not بعد از فعل to be not میاریم مثل همیشه منفی میشه I am not و بعدش going و بعدش to که بعدش یه فعل بیاریم. و سوالی when WH هست بعد گفتیم فعل to be میاد وقتی میخوایم to be سوالی کنیم am I subjectمون و going to come back. خب به قسمت E page 114 grammar bank 12A مراجعه کنید. ویدیو کلیپش رو استفاده کنید. Learn more about future, be going to and practice it. در مورد آینده، قصد در آینده نزدیک که ساختار be going to هست مراجعه کنید و تمریناتش رو انجام بدید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید برگردید بیایید به قسمت pronunciation. حتما برید و قسمت هایی که ارجاع میده برید تمرین رو انجام بدید یا ویدیو کلیپ رو مشاهده بفرمایید و بعد برگردید به قسمت های بعدی. Part 2 pronunciation. Sentence stress. با sentence stress آشنا هستید. گفتیم که در جملات کلماتی استرس خاص میگیرن که اهمیت داشته باشن چه علاوه احساسی و چه علاوه اطلاعات یا اینفورمیشنی که دارن میدن. بعضی از کلمات که حروف ربط و اینا هستن استرس نمیگیرن در جمله. خب A441 listen to the sentences underline the stressed words. به فایل صوتی گوش بکنید و کلماتی که استرس میگیرن رو زیرش رو underline بکنید، خط بکشید. 4.41 1. I'm going to drive from Alaska to Argentina. 2. I'm going to go alone. 3. I'm not going to have any problems. بله number 1 I'm going که زیرش underline کرده to drive from Alaska to Argentina. پس going to drive رانندگی کنم از کجا؟ Alaska to Argentina. اینا کلمات مهم هستن. drive, Alaska, Argentina. Number 2 I'm going to go alone. قصد دارم که تنها برم. going to go alone. به تنهایی برم. aloneش مهم هست. Number 3 I'm not going to have any problems. قرار نیست هیچ مشکلی داشته باشم. I'm not going to have any problems. going, have و problems. اینا کلمات مهمش هستن.
Part B 442 Listen to the questions. Underline the stressed words. در قسمت پایین مثل قسمت A جملاتی اومده. این جملات سوالی هستن. گوش میکنیم به فایل صوتی و اونهایی که استرس میگیرن رو underline میکنیم. 4.42 1, When are you going to go? 2, Where are you going to drive? 3, Are you going to go alone? 4, When are you going to come back? 5, Are you going to write about your trip? Number 1 When are you going to go? When گفتیم سوالات WHE از قسمت بالا شروع میکنیم و میایم پایین. یعنی وقتی WH داریم خود WH از کلماتی هستش که استرس زیادتری رو میگیره. When are you going to go? Going رو و go رو که فعلمون هست برامون مهم هست زیرش رو خط میکشیم چون استرس میگیرن به علاوه when. Number 2 Where are you going to drive? Where WH Are you going to drive? کجا میخوای رانندگی کنی؟ کجا میخوای بری؟ Going و drive و where. Number 3 Are you going to go alone? Are you going to go alone? Going و alone. آیا میخوای تنها بری؟ یا قصد داری تنها بری؟ Number 4 When are you going to come back? When are you going to come back? K When underline Going قصد رو نشون میده و come back کی قصد داری برگردی؟ Come back Going و when underline میشه. 5 Are you going to write about your trip? Are you going to write about your trip? آیا قصد داری در مورد سفرت بنویسی؟ Going write trip کلمات با استرسمون هستن. In pairs role play an interview with Dan. Ask and answer the questions in B. Use the information from the blog post in 1A. For example, when are you going to go? I'm going to go next week. سوالاتی که در قسمت بالا اومده رو با دوستتون تمرین کنید. حتما بپرسید. پاسخش رو هم از متن روبرو به دست بیارید و حتما این مکالمات رو انجام بدید. چون این مکالمات تماما تمرین going to هست. قصد دارید؟ برنامه‌تون چیه؟ آیا میخواهید برگردید به این صورت؟ بعد از اینکه تمام کردید رول پلی کنید، دوباره جاتون رو عوض کنید و نفر دوم بیاد سوال بپرسه و شما پاسخ بدید. میتونید هم از اطلاعات خودتون استفاده کنید و اضافه بکنید بهش. D 443 Listen and make positive sentences or affirmative sentences with going to, about, tomorrow. خب فایل صوتی که در پایین میاد دو قسمته هست. یک قسمت رو میگه به عنوان مثال go to work و بعدش شما باید بگید I'm going to go to work tomorrow. در مورد فردا شما میخواید قصدی رو بگید، برنامه‌ای رو بگید، تصمیم انجام کاری رو دارید برای فردا. برای go to work باید بگید که قصد دارم فردا tomorrow قصد دارم فردا کار کنم. I'm going to go to work. به این صورت. افعال بعدی هم همینطور. گوش میکنید قسمت اول رو پاز میکنه و بعد شما باید قصد بسازید که بگید که قصد دارم کاری رو انجام بدم برای فردا. tomorrow رو هم بیارید. Part E What are you going to do tomorrow? حالا از خودمون داره میپرسه شما قصد داری فردا چیکار کنید؟ Write 5 things you are going to do. 4 true and 1 false. 5 تا جمله بنویسید که میخواید چیکار بکنید. 4 تاش درست باشه و یکیش هم اشتباه باشه. Read them to a partner. اونا رو برای دوستتون بخونید. Can he or she guess which thing is false? اون میتونه. Can he or she یعنی که اون دوستتون ممکنه آقا باشه یا خانوم باشه. Can he or she guess میتونه حدس بزنه. میتونه حدس بزنه کدومی که از اونها اشتباه هست. متنتون هم میتونه به این صورت باشه. Tomorrow I'm going to have lunch in an expensive restaurant. I'm going to go to a party at my friend's house. و ادامه بدید. فرضاً شما
گواهینامه رانندگی ندارید و میگید که I'm going to drive به این صورت و دوستتون علامت میزنه و میگه This is false. خب میریم page 71 vocabulary and speaking. Part 3 vocabulary and speaking. Future time expressions. عبارت‌های زمانی مربوط به آینده. Write the time expressions in the right place and the timeline. در فهرست پایین tomorrow, next year, next week, tomorrow night, tonight و next month که همه time expressions هستن، عبارت‌های زمانی مربوط به زمان آینده هستن اومده. اینها رو ما باید بر روی محور زمان، این تایملاینی که می‌بینیم از now، از الان شروع میشه تا future میره. The future، آینده. باید به ترتیب اینها رو بچینیم. In order، به ترتیب. Write them in order or put them in order. Now, tonight، الان، امشب، tomorrow، فردا، tomorrow night، فردا شب، next week، هفته آینده، next month، ماه آینده، next year، سال آینده و the future که میره به سمت آینده. Part B. Look at the questionnaire below. What words are missing? پرسشنامه در قسمت پایین هست. ما باید ببینیم که در مورد future plans یا طرح‌های آینده‌مون که سوال میشه از ما چه کلماتی جا افتاده. What words are missing؟ به عنوان مثال در مورد today، tomorrow, on the weekend, in the summer, next year سوال پرسیده از ما. Where؟ Go after class. Where؟ کجا رو میپرسه؟ Go after class، بعد از کلاس رفتن به جایی و سوال پرسیده میشه Where are you going to go after class? Are you going to؟ پس چیزی که جا مونده Are you going to هست. Where are you going to after class؟ بعد از کلاس کجا میرید؟ و یا Are you going to go out this evening? Are you going to go out؟ آیا امشب قصد داری بیرون بری؟ برنامه داری؟ Future plans. Plan برنامه هست. What time are you going to go to bed tonight? What time؟ چه زمانی؟ Are you going to go to bed tonight؟ امشب قصد داری چه ساعتی بری به رخت خواب؟ Tomorrow در مورد فردا هم میخوایم بپرسیم. Get up early tomorrow. صبح زود میخوای بیدار شی؟ به این صورت میپرسیم. Are you going to get up early tomorrow? Are you going to get up early tomorrow? آیا فردا صبح قصد داری زود بیدار بشی؟ What do tomorrow morning؟ فردا صبح چه کاری میخوای انجام بدی؟ What are you going to do tomorrow morning? What are you going؟ قصد داری فردا صبح چه کاری انجام بدی؟ و on the weekend در تعطیلات آخر هفته go somewhere. Where؟ Are you going to go somewhere؟ آیا قصد داری جایی بری؟ Where are you going to go؟ کجا میخوای بری؟ Go shopping؟ خرید؟ Are you going to go shopping؟ قصد داری برای خرید بری؟ Go out on Saturday evening؟ Are you going to go out on Saturday evening؟ شب شنبه میخوای بری بیرون؟ What do؟ What are you going to do؟ What are you going to do؟ قصد داری چه کاری انجام بدی؟ و in the summer که بازم زمان آینده است و next year سال آینده است. Go on vacation. Are you going to go on vacation؟ آیا قصد داری به تعطیلات بری؟ و where are you going to go؟ قصد داری به کجا بری؟ و who go with دقت داشته باشید preposition در انتها اومده. Who are you going to go with؟ با کی میخواهید برید؟ قصد داری با کی برید؟ Who are you going to go with؟ Part C. For each question, think of answers that are true for you. برای هر سوالی یه پاسخ درست برای سوالات بالا پیدا بکنید. سوالاتی که پاسخهایی که درست باشن
و به حقیقت نزدیک باشند و جواب بدید. به چه صورت؟ به عنوان مثال When are you going to go after class؟ سوال اول. I'm going to go home for example. قصد دارم که بعد از کلاس به خونه برم. و یا Are you going to go out this evening؟ قصد داری امشب بری بیرون؟ جواب میدید No, I'm not going to go out this evening. و یا Yes, I'm going to go out this evening with my friend. به این صورت پاسخ سوالات رو بدید. تک تک سوالات رو به همین صورت که سوال پرسیده شده جواب بدید. Part D, work in pairs. Ask and answer the questions and the questioner. حالا با دوستتون همین تمرین رو بکنید. از دوستتون سوالات رو بپرسید. دوستتون باید به همین شکلی که شما جواب دادید جواب بده. میتونه پاسخهای متفاوتی باشه. این تمرین رو با دوستاتون حتما انجام بدید. Part 4, listening. قسمت listening. A. Cover the blog in exercise 1 in pairs. Remember Dan's plans for his trip. به صفحه قبل نگاه نکنید یا اینکه روشو بپوشونید و به خاطر بیارید که دن برای سفرش چه طرحهایی داشته، چه برنامه‌هایی داشته. Dan's plans. Dan's اینجا apostrophe است، مالکیت هست. طرح‌ها یا برنامه‌های دن for his trip برای سفرش. مثلا اگر یادتون میاد الاسکا آرژانتینا، مسیر از الاسکا تا آرژانتینا بوده. He's going for example to travel from Alaska to Argentina or he's going to camp alone. اون میخواد تنهایی کمپ بزنه. Or his trip is going to take for example about a year. Or he's going to write a blog. به این صورت و مثال هم زده خودش he's going to drive from Alaska to Argentina. به خاطر بیارید چه کارهایی رو میخواسته انجام بده و اون رو با ساختار going to بگید برای خودتون. Part B 444. Listen to an interview with Dan after he came back. Number the pictures in the order he mentions them. دن از سفرش برگشته، یه مصاحبه‌ای باش انجام میشه. Interview with Dan. یه مصاحبه‌ای با دن انجام میشه. تصاویر رو که در قسمت پایین هست به ترتیب علامت گذاری بکنید. با هم به فایل صوتی گوش میکنیم. 4.44. I'm here with Dan Grech. He just drove from the Arctic Ocean in Alaska to the southern end of Argentina. Dan, how was your trip? It was amazing and fantastic. I had a great time. How long did it take? About 2 years. I drove over 65,000 kilometers and finally arrived in Ushuaia, Argentina. I visited Canada, the US, Mexico, and a lot of countries in Central and South America. Did you drive all the way? Almost. There isn't a road from Panama to Colombia, so I took a boat. Did you learn Spanish? Yes, I did. My Spanish isn't fantastic, but it's pretty good now. I practiced every day. Did you camp? Yes, I camped on the side of the road to save money. I sometimes stayed in small hotels and took a shower. Also, local people invited me to stay in their homes. That was amazing. Did you have any problems? No, not really. The car didn't have any big problems. My maps were terrible, so I sometimes got lost. But it was okay. Did you meet new friends? Yes, I met a lot of interesting people. I met 2 brothers, Seth and Parker. They rode their bicycles from Alaska to Argentina. I also met very friendly people in the mountains in Ecuador. I stayed in Ecuador for 5 months and worked in a hotel. What was your favorite place? I have so many favorite places. Alaska was beautiful. I saw icebergs there. I climbed volcanoes in Guatemala and Ecuador. In Chile, I saw llamas and penguins together. That was great. How was the food on your trip? Great. I loved the spicy tacos in Mexico and the steak in Argentina. I tried llama in Bolivia and thought it was okay. Do you have plans for your next trip? Yes,
I'm going to travel across Africa. I'm planning that trip now. Are you going to write about it on your blog? Yes, of course. خب میتونید به صفحه 90 مراجعه کنید. آخرین فایل صوتی هست 444. از روی اون میتونید نگاه بکنید متن مصاحبه رو و با هم کار میکنیم و ببینیم که چه چیزهایی گفته شده، کلمات جدید و یه ساختار جدید رو هم یاد بگیریم. اینترویور مصاحبه کننده هست و دن هم که کسی هست که اینترویوی هست، باش مصاحبه میشه. I'm here with Dan Grech. He just drove from the Arctic Ocean in Alaska to the southern end of Argentina. Dan, how was your trip? من اینجا با دن گرک هستم. اون از اقیانوس شمالی در آلاسکا تا قسمت جنوبی آرژانتین رانندگی کرده. Dan, how was your trip? Dan, سفرت چطور بود? It was amazing and fantastic. شگفت‌انگیز و محشر بود. عالی بود. I had a great time. اوقات خیلی خوبی داشتم. How long did it take? چقدر طول کشید? About 2 years. تقریباً 2 سال. I drove over 65,000 kilometers and finally arrived in Ushuaia, Argentina. من بیش از 65,000 کیلومتر رانندگی کردم. Drove رانندگی کردم و در نهایت and finally arrived رسیدم به اوشوایا آرژانتین، در آرژانتین. I visited Canada, the US, Mexico and a lot of countries in Central and South America. من دیدن کردم از کانادا، ایالات متحده، مکزیک و کشورهای زیادی در قسمت مرکزی و جنوبی آمریکا که آمریکای مرکزی و آمریکای جنوبی گفته میشه. Did you drive all the way? آیا همه مسیر رو رانندگی کردی؟ Almost. تقریباً. There isn't a road from Panama to Colombia, so I took a boat. از پاناما تا کلمبیا جاده وجود نداره. بنابراین اون یه تیکه رو من took a boat. یه قایق گرفتم. با قایق آمدم. Did you learn Spanish? آیا اسپانیایی یاد گرفتی? Yes, I did. بله. یاد گرفتم. My Spanish isn't fantastic, but it's pretty good now. اسپانیایی من خیلی عالی نیست، اما الان تقریبا خوبه. It isn't pretty good. I practiced every day. هر روز تمرین کردم. Did you camp? آیا کمپ هم زدی؟ چادر هم زدی؟ Yes, I camped on the side of the road to save money. من در کنار جاده چادر می زدم تا save money. پولامو پس انداز کنم، ذخیره کنم. I sometimes stayed in small hotels and took a shower. بعضی وقتا توی هتل‌های کوچیکی هم اقامت می‌کردم و یه دوشی هم می‌گرفتم. And took a shower. Take, took. Also, local people invited me to stay in their homes. همچنین local people, مردم محلی. Local, محلی. Local time, زمان محلی، وقت محلی. Invited me. Invite دعوت کردن. Invited me منو دعوت میکردن. Me object pronoun هست. To stay in their homes. تو خونشون بمونم. That was amazing. عالی بود. شگفت‌انگیز بود. جالب بود. Did you have any problems? آیا مشکلی داشتی؟ No, not really. نه واقعا. The car didn't have any big problems. ماشینه که مشکل زیادی نداشت. مشکل بزرگی نداشت. My maps were terrible, so I sometimes got lost. نقشه های من افتضاح بودن. بنابراین بعضی وقتا گم شدم. I got lost. گم شدم. I lost یعنی گم کردم. میخواییم بگیم من گم شدم، میگیم I got lost. من گم میشم. I get lost. من گم میشم. گذشته I got lost. But it was okay. اما مشکلی نبود. Did you meet new friends? آیا دوستای جدیدی رو هم ملاقات کردی؟ Yes, I met a lot of interesting people. بله، تعداد زیادی آدم جالب رو من ملاقات کردم یا دیدم. I met two brothers, Seth and Parker. 2 تا برادر رو دیدم. اسمای Seth و Parker. They rode their bicycles from Alaska to Argentina. اونا با دوچرخه‌شون از آلاسکا تا آرژانتین میروندن. They rode. Ride سواری کردن با دوچرخه یا اسب. Rode گذشته بی‌قاعده هست. Irregular. I also met very friendly people in the mountains in Ecuador. من همچنین آدم‌های
خیلی مهربونی رو در کوهستان‌ها در اکوادور ملاقات کردم. In the mountains in Ecuador. I stayed in Ecuador for 5 months and worked in a hotel. من در اکوادور اقامت کردم، موندم به مدت 5 ماه و در یک هتل کار کردم. What was your favorite place? مکان محبوبت کجا بود؟ مکانی که دوست داشتی کجا بود؟ I have so many favorite places. من مکانهای محبوب زیادی دارم. Alaska was beautiful. آلاسکا زیبا بود. I saw icebergs there. Iceberg کوه یخی شناور هست. Iceberg کوه یخی شناور که تصویر A داره نشون میده، پشت سر کایاکش هست، پشت سر قایقش هست. Iceberg جمعش icebergs. و I climbed volcanoes in Guatemala and Ecuador. Volcano یعنی کوه آتشفشان. Volcano تصویر E. Climbing a volcano in Ecuador. I climbed. Climb گذشته climb هست. صعود کردم، رفتم بالا از کوههای آتشفشان در Guatemala and Ecuador. In Chile, I saw llamas and penguins together. در شیلی من لاماها و پنگوئن‌ها رو با هم دیگه دیدم. لاما تصویری که می‌بینید C llamas جمع هست and penguins لاماها شترهای بدون کوهان هستند. And that was great. و عالی بود. How was the food on your trip? غذا توی سفرتون چطور بود؟ Great. I love the spicy tacos in Mexico and the steak in Argentina. بله من عاشق تاکوهای پر ادویه مکزیکی بودم و استیک در آرژانتین. تاکو غذای ساندویچ ساده مکزیکی هست که در اون برنج، لوبیا و پنیر و سبزیجات هست. و I tried llama in Bolivia and thought it was okay. I tried llama. وقتی که llama یا هر حیوان دیگه رو try میکنید به عنوان گوشت اون رو میخورید و امتحان میکنید. In Bolivia در بولیوی من گوشت llama خوردم و and thought it was okay. و به نظرم خوب بود. گوشتش خوب بود. Do you have any plans for your next trip? آیا برنامه‌ای طرحی برای سفر بعدیتون دارید؟ Yes, I'm going to travel across Africa. بله قصد دارم که در آفریقا سفر کنم. I'm planning that trip now. و الان دارم اون برنامه رو میریزم. Are you going to write about it on your blog? آیا قصد دارید که توی بلاگتون در موردش بنویسید؟ Yes, of course. بله البته. Part C, listen again and mark the sentences true or false. Then correct the false information. دوباره گوش کنید به فایل صوتی و جمله ها رو ببینید که آیا صحیح هستن یا اشتباه. اگر جمله false هست correct the false information. اطلاعات اشتباه رو درست کنید. Number 1, his trip took about a year. سفرش تقریبا 1 سال طول کشید. False, 2 years. Number 2, he took a boat from Panama to Colombia. True. 3, he learned some Spanish. True. He lost his maps. False. اون نقشه هاشو گم نکرده بود. The maps were terrible, so he got lost. نقشه ها افتضاح بودن، so بنابراین he got lost. اون گم شد. 5, he saw penguins in Argentina. False. In Chile. He thought llama was delicious. False. He said that was okay. خوب بود. نگفت خوشمزه بود. خیلی خوب بود. 7. For his next trip, he's going to travel across Australia. False. Africa. He's going to travel across Africa. Number 5. Speaking. A. Plan your dream trip. Think of answers to the questions below. خب یه سفر رویایی برای خودتون طراحی بکنید و پاسخ سوالات زیر رو هم خودتون بدید. به این صورت Where are you going to go? کجا میخواید برید؟ به عنوان مثال I'm going to go to Russia. When are you going to go? کی میخواید برید؟ I'm going to go there, for example, in July. How are you going to travel? By bus, by plane, or etc. چطور میخواید سفر بکنید؟ For example, I'm going to travel by bus or by plane. Who with?
Who are you going to go with? با کی میخوای سفر کنید؟ I'm going to travel with my friend. Where are you going to stay? کجا میخواید اقامت کنید؟ For example, I'm going to stay in a tent. در یک چادر. Or in a hotel. B. Ask a partner about his or her trip. Which trip do you prefer? خب از دوستتونم در مورد سفرش اگر آقا هست his، اگر خانم هست her trip بپرسید کدوم سفر رو شما خودتون ترجیح میدید. نمونه Where are you going to go? کجا میخواید برید؟ I'm going to go to Thailand. قصد دارم به تایلند برم. و همینطور ادامه سوالات رو مثل سوالات بالا انجام بدید و پاسخ هم داشته باشید. بعد از اون به song I can see clearly now گوش کنید. 4.45 Song I can see clearly now. در بحث grammar review of present, past and future رو داریم. دوره‌ای داریم بر زمان حال، زمان گذشته و آینده. vocab همایندهای فعلی رو داریم، مرور میکنیم. pronunciation review of sounds. عنوان درس from start to finish، از آغاز تا انتها. عنوانش برمیگرده به همین بحث present past future خودمون. What are you doing right now? الان دقیقاً داری چی کار میکنی؟ What are you doing right now? همین الان داری چی کار میکنی؟ Where were you yesterday? دیروز کجا بودی؟ I am playing a game. دارم یه بازی رو انجام میدم یا یه بازی میکنم. I was at work. من سر کار بودم که به ترتیب سوالات رو پاسخ داده. سوال اول حال استمراری بوده و سوال دوم گذشته ساده بوده.
Number 1. Grammar and speaking. Review of present, past and future. قسمت 1 grammar و speaking داریم. دوره هست بر زمان حال، گذشته و آینده. Part A in Grammar Bank 12B. Review the present, past and future forms and practice them. در این قسمت به ویدیو کلیپ گرامر بانک مراجعه می‌فرمایید و در اونجا دوره هست بر زمان حال، گذشته و آینده و تمریناتش رو هم انجام بدید. Part B Working Groups. به صورت گروهی کار کنید. میتونید با دوستاتون این کار رو انجام بدید و با یا کسانی که در منزل هستن و میتونید باشون انگلیسی کار بکنید. این کار رو حتما انجام بدید. مرور هست. Play the game. بازی رو انجام بدید. یه نوع بازی برامون درست کرده از زمان گذشته، حال و آینده. Move around the board and answer the questions. بوردی در اینجا هست، تخته‌ای که می‌بینید. از start شروع می‌کنیم و answer the questions. سوالات رو پاسخ میدیم. The first person to get to finish is the winner. اولین کسی که به انتها برسه برنده هست. شما میتونید این بازی رو با هم انجام بدید و یا اینکه خودتون شخصاً به تنهایی این کارها رو انجام بدید و سوالات رو پاسخ بدید. هدف از این قسمت این هست که کلاً بتونه تمام توانمندی‌های شما رو در این 12 درس بیاد بسنجه، ببینه که چقدر شما توانمند شدید، چه چیزهایی تونستید از این درس‌ها بگیرید و یا اینکه توی چه قسمت‌هایی ضعیف هستید که برید و اون قسمت رو تقویت کنید. Number 1. How do you spell your name? در درس‌های ابتدایی رو خوندیم، درس‌های اول. How do you spell your name? اگر اسم شما به عنوان مثال جک هست، رضا هست، چطور این رو spell میکنید؟ For example, if it is Jack, you spell your name like J-A-C-K. And what's your email address? What's your email address? For example, my email address is faramarzifer@gmail.com. Number 3, what do you have in your bag? تو کیفتون چی دارید؟ اینها رو باید بتونید به انگلیسی کامل پاسخ بدید و بگید for example I have sunglasses, I have a pen or pencil, I have my cell phone و غیره. Number 4, ask somebody in your group a question with are you. میتونید با are you سوال بپرسید از دوستتون و یا از خودتون. به عنوان مثال are you American? Are you from the United States? Are you Canadian? و یا are you a teacher? Are you a student? And next question, number 5, who is in your family? Say their names, ages, and jobs. تو خانواده‌تون اعضای خانواده رو بگید. Say their names, for example, Ali or George. Ages, he is, for example, 21. And jobs, he is a doctor, for example. He's a teacher, he's a driver. به این صورت میتونید بگید. Or my mother, her name is. She is, for example, 35 years old. Or she is 35. And she's a nurse. به این صورت. Number 6, what do people usually eat in your country? Say 3 things. معمولا مردم در کشور شما چه چیزی میخورن؟ Say 3 things. 3 تا از اون چیزهایی که میخورن رو نام ببرید. 7. Say 5 things that you do on a typical day. خب 5 تا از موضوعاتی رو که شما در یک روز معمول انجام میدید، صورت روتین انجام میدید، همیشه این کار رو انجام میدید رو بیایید بگید. I get up at, for example, 7. I have breakfast, for example, in the kitchen at 7:30. I go to work or I go to school at 8 and I go to school, for example, by bus. به این صورت 5 things رو بیایید بگید. Ask somebody in your group a question with can you. خب سوالات can رو میخوام بپرسیم. Can you swim? Can you speak, for example, Arabic? Can you speak Japanese? Can you drive? به این صورت. و پاسخهاش رو هم حتما بدید. Number 9, what can you do in your town on a Saturday night? در شب شنبه، حالا شبی که تعطیل هست، در شهرتون چه کاری میتونید انجام بدید؟ For example, you say, I can go to the theater,
I can go, for example, and eat out in a restaurant with my family, with my friends و غیره. باید بتونید به این سوال ها پاسخ بدید. Number 10. What are you doing right now? الان دارید چی کار میکنید؟ Present. Present continuous هست. حال استمراری. For example, I am reading a magazine. دارم یه مجله میخونم. What aren't you doing right now? الان در حال انجام چه کاری نیستی؟ What aren't you doing right now? For example, I am not swimming right now. I am not driving right now. الان در حال رانندگی نیستم. الان در حال شنا نیستم. و where were you yesterday at 6 a.m. دیروز ساعت 6 صبح کجا بودی؟ Yesterday زمان دیروز هست. where past time گذشته. or 2 p.m. 2 بعد از ظهر. and 11 p.m. و ساعت 11 شب کجا بودی؟ و میتونید پاسخ بدید I was at, for example, at the airport. به این صورت. Number 12. Ask somebody in your group a question with did you. در گروهتون این سوال رو بپرسید. Did you? For example, did you read? Did you study? Did you wash? Did you go to school? به این صورت و باید بتونید با did سوال بپرسید و پاسخ بدید. و number 13. What did you do last weekend? What did you do last weekend? تعطیلات آخر هفته قبلی رو چه کاری انجام دادی؟ و میتونید بگید For example, I went to my grandfather's house. رفتم به خونه پدر بزرگم. و number 14. Ask somebody in your group a question with what do you think of. میخوای نظر شخصی رو در مورد موضوعی، فردی یا هر چیزی بپرسی. What do you think of. حالا میتونید اسم هنرپیشه رو بگید for example Brad Pitt. و یا What do you think of football for example. نظر در مورد فوتبال چیه؟ و 15. What are you going to do tomorrow? What are you going to هست. going to قصد در آینده. I'm going to به این صورت. میخوایم قصد در آینده رو بگیم. فردا میخوام I'm going to go shopping. میخوام برم خرید. Number 16. Ask somebody in your group a question with are you going to. از یکی از دوستاتون بپرسید Are you going to, for example, are you going to travel next summer? آیا تابستان بعد میخواید سفر کنید؟ و دوستتون هم باید بتونه پاسخ بده و اینکه خودتون همین سوال رو بپرسید و پاسخ بدید و بگید Yes, I am going to travel, for example, across Africa. I'm going to, for example, or I am not going to go anywhere, for example. هیچ جا نمیخوام برم. و finish که این قسمت قرار میگیره پایان این مسابقه هست. امیدوارم که بتونید به همه 16 سوال پاسخ بدید. سوالات رو بتونید بپرسید. پاسخهای متنوعی هم بتونید بهشون بدید. با هم میریم page 73 pronunciation. Part 2 pronunciation review of sounds. Can you remember put 3 verbs in each column. 3 تا فعل رو باید در هر یک از این ستونها قرار بدین. فعل رو میخونیم camp, do, get, go, have, help, know, lose, make, meet, play, rain, relax, see, send, snow, speak, use. زیر اسم train صدای A افعال make, play و rain قرار می گیرن. rain به عنوان فعل. under egg زیر قسمت egg get, help, send. under boot do, lose, use. under phone go, know, snow. under cat camp, have, relax. under tree meet, see, speak. به فایل صوتی با هم گوش میکنیم بعد چک میکنیم. 4.47 Train A Make Play Rain egg, get, help,
send, boot, ooh, do, lose, use, phone, oh, go, no, snow, cat, camp, have, relax, tree, meet, see, speak. Number 3. Vocabulary and speaking. Review of verb collocations. همایندهای فعلی رو با هم دوره میکنیم. Can you remember? Which verbs do you use? Which verbs do you use? چه فعلی رو استفاده میکنیم؟ فعلای do, get, go, have, leave, make, play و take. Take an umbrella. Take photos. Take a shower. چتر برداشتن، عکس گرفتن، دوش گرفتن. Number 2. Go home. Go shopping. Go to the gym. خونه رفتن، خرید رفتن و به باشگاه رفتن. Number 3. Do homework. Do housework. یادتون باشه homework و housework با فعل do میاد. انجام تکالیف و انجام کارهای خونه مثل شستن و تمیز کردن. Number 4. Play the piano. Play soccer. Play computer games. پیانو نواختن، بازی فوتبال یا فوتبال بازی کردن و بازی های رایانه‌ای بازی کردن. Play. Number 5. Get up in the morning. Get a birthday gift. Get a letter. صبح از خواب بلند شدن، از رخت خواب برخاستن، هدیه تولد گرفتن، نامه دریافت کردن. Number 6. Have dinner. Have a sandwich. Have children. Have dinner شام خوردن. Have a sandwich ساندویچ خوردن و have children بچه داشتن یا بچه دار شدن هست. Number 7. Make dinner. Make friends. Make a phone call. غذا درست کردن و ادای غذایی گفتیم. شام درست کردن فرضاً میشه make dinner. نهار درست کردن make lunch. دوست پیدا کردن و یا رابطه دوستی ایجاد کردن make friends. و تماسی برقرار کردن تماس تلفنی make a phone call. و number 8. Leave the house. Leave your wallet on the bus. خانه را ترک کردن و جا گذاشتن کیف پول در اتوبوس. Leave your wallet. کیف پول. Part B. Complete the questions with a verb from A. سوالات زیر رو با یک فعل از قسمت A پر بکنید. Do you play sports? آیا ورزش میکنی؟ What sports do you play? چه نوع ورزشی میکنی؟ Number 2. What do you usually have for lunch? معمولا برای نهار چی میخوری؟ What did you have for lunch yesterday? دیروز برای نهار چی خوردی؟ When do you usually do homework? معمولا چه وقتی تکالیفت رو انجام میدی؟ Are you going to do homework tonight? آیا قصد داری امشب تکالیفت رو انجام بدی؟ دقت داشته باشید ساختارها رو داریم مرور میکنیم. به این دید بهش نگاه بکنید. Do و usually رو در اینجا نگاه بکنید. Did رو آورده در اینجا. Do usually و when رو ببینید. فعل do با homework رو ببینید. Are you going to قصد در آینده رو ببینید. Do you sometimes, number 4, do you sometimes make dinner for your friends or family? Do you sometimes به این صورت گفته میشه و make dinner, make lunch. گاهی وقتا برای خانواده و دوستات شام درست میکنی؟ خانواده یا دوستات شام درست میکنی؟ What do you usually make? معمولا چی درست میکنی؟ Number 5. Did you go shopping last weekend? آیا تعطیلات آخر هفته قبل رو
به خرید رفتی؟ Where did you go? کجا رفتی؟ What did you buy? چی خریدی؟ Do you get a lot of text messages? آیا پیامک های زیادی دریافت می کنی؟ How many do you get a day? How many do you get a day? این هم ساختار خوبی هست. در طول درس ها کار نکردیم. ببینید How many do you get a day? هر روز چند تا میگیری؟ چند تا پیام دریافت میکنی؟ How many, for example, do you get a week? هر هفته چقدر میگیری؟ چند تا پیام دریافت میکنی؟ Who are they from? از کی هستن؟ یعنی کی اونها رو میفرسته؟ Who are they from? Number 7. What time do you usually leave the house in the morning? معمولاً چه ساعتی خونه رو زمان صبح ترک میکنی؟ Leave the house. Where do you go after you leave? بعد از اینکه اونجا رو ترک میکنی کجا میری؟ Where do you go after you leave? بعد از اینکه خونه رو ترک میکنی. Number 8. When do you take photos? کی عکس میگیری؟ Do you usually take photos with a camera or with your cell phone? آیا معمولاً با یه دوربین عکس میگیری یا با موبایلت؟ Do you usually take عکس گرفتن گفتیم take photos. C. Ask and answer the questions with a partner. سوالات رو با دوستتون بپرسید و پاسخ بدید. تمرین کنید حتما این قسمت رو. خب آخرین تمرین هم از درس 12 به پایان میرسه. میریم سراغ قسمت Review and Check Unit 11 and 12. به نام خدا. Unit 12 12A Future Be Going To. درس 12 قسمت A در رابطه با آینده هست. تا الان زمانهای حال و گذشته رو کار کردیم. الان میخوایم در مورد آینده صحبت کنیم. ساختاری هم که داریم Be Going To هست. Be Going To برای بیان تصمیم یا قصد انجام کاری در آینده و یا آینده نزدیک معمولا استفاده میشه. Going to ثابت هست و be متغیره. خب بریم قسمت پایین. در جدول ببینیم که مثال ها رو با هم بخونیم و بیشتر با این ساختار آشنا بشیم. Positive و negative. I'm going to come to class on Friday. I'm going to come یعنی قصد دارم بیام. I'm going to come قصد دارم بیام. Going to اینجا به معنای قصد انجام کاری هست. برنامه‌ای داشتن هست. اینجا به معنای رفتن نیست. I'm going to come. ساختارش هم به این شکله. اگر I'm going دیدید و بعدش to دیدید بدونید که دیگه داره قصد رو میگه. I'm going to و بعدش هم یه فعلی میاد. I'm going to work. قصد دارم کار کنم. I'm going to see. قصد دارم ببینم. پس به معنای رفتن نیست. نشون دهنده قصدی، برنامه‌ای برای آینده هست. میخوام که روز جمعه بیام به کلاس. I'm going to come. برای you اگر میخوایم بگیم میگیم you are going to. You are. اما ایزار اینجا فقط تغییر میکنه. You are going to come. برای he is going to come. برای she is going to come. خب منفی I'm not going to come to class on Friday. I'm not. مثل همیشه برای منفی کردن افعال to be بعد از افعال to be not میاریم. I am not going to come. قصد ندارم که روز جمعه به کلاس بیام. و برای ضمیر you are going to go to Miami this weekend. شما قصد دارید که این تعطیلات آخر هفته رو به میامی برید. You are going to go to. You are going to go. قصد دارید برید به. To go to. و منفی You aren't going to go to Miami this weekend. شما قصد ندارید این تعطیلات رو به میامی برید. و He's going to buy a new car. اون قصد داره یه ماشین جدید بخره. قصد داره. He's going to buy a new car. اون قصد داره یه ماشین جدید بخره. و He isn't going to buy a new car. از رو اینجا منفی کردیم. همونطور که در بالا ام رو منفی کردیم، آر رو منفی کردیم، اینجا از رو منفی میکنیم. اون قصد نداره یه ماشین بخره. به همین سادگی میتونید این ساختار منفی رو هم استفاده کنید. و میخوایم چادر بزنیم، میخوایم اردو بزنیم. We are going to camp. میخوایم کمپ بزنیم، چادر بزنیم. We aren't going to camp.
نمیخوایم اینجا اردو بزنیم یا چادر بزنیم. We aren't going to camp. پس ساختار سابجکتمون فعل to be going to و بعدش هم یک فعل. ساختار منفی سابجکتمون فعل to be که منفی شده، اما اظهاری که منفی میشه، و going to فعل بعد از going to متغیر. They're going to stay with us. برای اونا قصد دارن که پیش ما بمونن. They're going to stay with us. با ما بمونن. They aren't going to stay with us. اونا نمیخوان با ما بمونن. قصد ندارن پیش ما بمونن. برنامه ندارن پیش ما بمونن. نمیخوان پیش ما بمونن. همه اینا رو میتونیم بگیم با they aren't going to stay with us. و اما rules. Use be plus going to plus base form of verb to talk about future plans. برای بیان برنامه، طرح و مقاصدتون در آینده از این ساختار استفاده میکنید. فعل be که اما اظهار هست به علاوه going to که ثابت هست و base form of verb که قسمت اصلی فعل هست. You can use future time expressions with be going to, for example, tonight, tomorrow, next week, etc. عبارتهای زمانی آینده رو میتونید با be going to بیارید. مثلا میتونید از زمانهای tonight امشب، فردا tomorrow، next week هفته آینده و غیره استفاده کنید. مثلا میتونیم بگیم he is going to buy a new car tomorrow. فردا میخواد یه ماشین جدید بخره. He is going to buy a new car next week. این عبارتهای زمانی رو هم در قسمت آخر میاریم. This weekend, Friday. اینها رو در انتهای جمله میاریم. و word order ترتیب واژگانی جمله مثبت affirmative subject be going to base form که گفتیم subject I be برای I باید am بیاریم I'm که contraction صورت گرفته going to ثابت هست و base form حالت اصلی فعل buy I'm going to buy a new car. قصد دارم یه ماشین جدید بخرم. سوالی be که اما اظهار هست subject که ضمیرمون یا اسم میتونه باشه going to ثابته و base form Are you going to buy a new car? قصد داری یه ماشین جدید بخری؟ Is she going to buy a new car? به این صورت question be subject going to base form اگر WH باشه به چه صورت؟ WH رو میاریم اما اظهار subject going to و base form مثلا When are you going to buy a new car? کی قصد داری یه ماشین جدید بخری؟ When are you going to buy a new car? کی قصد داری ماشین جدید بخری؟ خب جدول question be subject going to base form of verb و ادامه. اگر WH نداشته باشیم گفتیم که فعل to be اول میاد. چون جمله‌مون مثبت باشه میشه you are going to travel. اگر سوالی کنیم گفتیم subject با be جاش عوض میشه. Are you going to travel? قصد داری سفر کنی؟ Yes I am. به این صورت هم جواب میدیم سوالای going to رو. Yes I am. نمیگیم yes I am going. به این صورت جواب نمیدیم. فقط میگیم yes I am. No I'm not. اگر خواستیم کامل بگیم میگیم yes I am going to travel. No I'm not going to travel. Is she going to see them? آیا اون میخواد اونها رو ببینه؟ Is she going to see them? Yes she is. No she isn't. بله؟ نه. و WH What are you going to do? قصد داری چه کاری انجام بدی؟ I'm going to drive from Alaska to Argentina. میخوام از آلاسکا تا آرژانتین با ماشینم برونم. Where are they going to stay? اونا میخوان کجا اقامت کنن؟ They're going to camp. اونا میخوان چادر بزنن. پس WH در ابتدا بعد فعل to be و بعد subject و going to که ثابت هست و بعد از اون هم base form فعل میاد. 12B Review of Present, Past and Future. قسمت 12B مروری هست بر درس‌های گذشته، زمان حال، زمان گذشته و زمان آینده. میخوایم گرامر درس‌های گذشته که اصولاً زمان‌ها بوده در این کتاب رو با هم چک کنیم. زمان حال، گذشته و آینده رو که در این درس داشتیم. 3 ستون داریم: Present Forms, Past Forms و Future Forms. شکل‌های زمان حال، شکل‌های زمان گذشته و شکل‌های زمان آینده. Present Forms رو میخونیم. Simple Present، حال ساده.
که فعل بی رو آورده. You are in room 4. شما در اتاق 4 هستید. You aren't in room 4. شما در اتاق 4 نیستید. Are you in room 4؟ آیا شما در اتاق شماره 4 هستید؟ Where are you؟ شما کجا هستید؟ فعل بی رو، بودن رو برای ما آورده اینجا، مثبتش کرده، منفی کرده، سوالی کرده و با WH هم آورده. Simple present other verbs. خب حال ساده با فعل‌های دیگه غیر از فعل بی، فعل‌های دیگه هم داریم. چطور میگیم؟ She works. فعل work داره میگه. She works in an office. اون توی دفتر کار میکنه. منفی She doesn't work in an office. Doesn't work. وقتی doesn't آوردیم work باید به حالت فعل باید به حالت سادهش باشه. Doesn't work دیگه اس نمیگیره چون does اومده در اینجا. Does she work in an office؟ آیا اون در یک دفتر کار میکنه؟ Does در ابتدا میاد، بعد she و بعد work. Does she work in an office؟ Where does she work؟ WH هست. اون کجا کار میکنه؟ و فعل can و can't رو هم باش آشنا شدیم. Can و can't. You can park here. شما میتونی اینجا پارک کنید. You can't park here. تلفظا رو You can park here. میتونید پارک کنید. You can't park here. can't رو میکشیم. Can I park here؟ میتونم اینجا پارک کنم. Where can I park؟ کجا میتونم پارک بکنم؟ و present continuous حال استمراری گفتیم تداوم داره یک کاری. He's watching a movie now. اون الان داره یه فیلم تماشا میکنه. He is و فعل با ing میاره. He is watching. He isn't watching a movie. اون در حال تماشای فیلم نیست یا فیلم تماشا نمیکنه. Is he watching a movie؟ آیا اون داره فیلم نگاه میکنه؟ و WH Where is he watching a movie؟ اون کجا داره فیلم نگاه میکنه؟ Past forms گذشته. Simple past be. گذشته ساده رو با فعل بی آورده. میخوایم بگیم در گذشته فعل بی چی میشه؟ زمان حال گفتیم اما ایز و آر میشه. هستم، هستی و غیره. اما زمان گذشته فعل بی بودن میشه was و were. was برای مفرد، were برای جمع. I was at school yesterday. من دیروز در مدرسه بودم. I was. I wasn't at school yesterday. من دیروز در مدرسه نبودم. Were you at school yesterday؟ برای you were میاریم چون جمع هست. چه مفردش و چه جمع you باید were بیاد. Were you at school yesterday؟ دیروز در مدرسه بودید؟ When were you at school yesterday؟ دیروز کی مدرسه بودی؟ یعنی چه ساعتی، چه وقتی. When WH در ابتدا و بعدم فعل to be. Simple past regular verbs. گذشته ساده گفتیم به جز فعل be افعالش دو قسمت میشن که regular verbs دارن و irregular verbs دارن. افعال با قاعده و افعال بی قاعده. افعال با قاعده افعالی هستن که در انتها ed میگیرن و گذشته میشن. افعال بی قاعده هم افعالی هستن که ed نمیگیرن. باید اونها رو حفظ بکنیم. We arrived in Vietnam on Friday. روز جمعه به ویتنام رسیدیم. We arrived. Arrived. رسیدیم. regular هست. ed گرفته. We didn't arrive in Vietnam on Friday. ما روز جمعه به ویتنام نرسیدیم. Didn't گذشته didn't منفی کرده. Arrive به همون شکل اصلیش میاد. Did you arrive in Vietnam on Friday؟ آیا روز جمعه به ویتنام رسیدی؟ گذشته سوالی میخوای بکنیم با did میپرسیم. Did you arrive؟ زمان حال گفتیم با do و does میپرسیم. زمان گذشته با did. Did you arrive in Vietnam on Friday؟ و اگر WH داشته باشیم اول WH و بعد did. When did you arrive in Vietnam؟ کی به ویتنام رسیدید؟ Simple past irregular verbs افعال بی قاعده دیگه ed نداره. She went to the movies. اون رفت به سینما. She went گذشته she goes هست. She goes to the movies اون به سینما میره. She went to the movies اون به سینما رفت. She didn't go to the movies. Didn't go اون به سینما نرفت. گفتیم که زمانی که فعل رو منفی میکنیم در گذشته و سوالی میکنیم در گذشته باید فعل حالت بیسش بیاد، شکل اصلیش بیاد، چون دیدهایی که اینجا وجود دارن دیگه به گذشته میبرن. She didn't go to the movies اون به سینما نرفت. Did she go to the movies؟ آیا اون به سینما رفت؟ When did she go to the movies؟
کی به سینما رفت؟ when WH در ابتدا میاد. when زمان رو میپرسه. where مکان رو میپرسه. و future forms که ما فعل going to رو باش، ساختار going to رو باش آشنا شدیم. be going to. They're going to visit Argentina next year. They're going to visit. قصد دارن که ببینند. چی رو؟ آرژانتینا. آرژانتین رو، کشور آرژانتین رو با A بزرگ نوشته. اسم هست، اسم خاصه. next year سال آینده. going to قصد آینده رو نشون میده. They aren't going to visit Argentina next year. قصد منفی. اونا قصد ندارن که سال دیگه از آرژانتین دیدن کنن. are منفی میشه. They aren't going. He isn't going. I am not going. به این صورت و to visit. He isn't going to. I am not going to. Are they going to visit Argentina next year? آیا اونها قصد دارن که سال آینده از آرژانتین دیدن کنن؟ Are they going to? They are بوده. Are they شده. جابجا میشه. فعل to be همیشه. اگر WH داشته باشیم همون حالت جابجایی وجود داره، فقط WH در ابتدا میاد. When are they going to visit Argentina? کی قصد دارن که از آرژانتین دیدن کنن؟ و قسمت rules. Use simple present to talk about things we usually do and things that are normally true. For example, I am a nurse. I live in Vancouver, Canada. زمان حال ساده رو برای بیان کارهایی که معمولاً انجام میدیم و کارهایی که به صورت معمول درست هستن و واقعیت یا حقیقتی هستن. I'm a nurse. خب یک واقعیتی هست. I live in Vancouver. من در ونکوور کانادا زندگی میکنم. Use simple present with frequency adverbs. زمان حال ساده رو با قیود تکرار به کار میبریم. قیود تکرار کدوم بودن؟ اونهایی که تکرار رو نشون میدادن. چند بار، همیشه، بعضی وقتها، معمولاً، هیچ وقت که never هرگز هست. sometimes بعضی وقتها، usually معمولاً و always هست. مثال I always go to school by bus. من همیشه با اتوبوس میرم مدرسه. و I never go to school by bike. من هیچ وقت با دوچرخه به مدرسه نمیرم. Use can or can't to talk about permission or possibility. can و can't رو برای صحبت در مورد اجازه داشتن یا امکان چیزی رو داشتن استفاده میکنیم. can. به عنوان مثال You can't park here. can رو معمولا ما میگیم توانستن، اما اینجا توانستن قدرت نیست. اینجا منظورمون اجازه داشتنه. You can't park here. شما اجازه نداری اینجا پارک کنی، یعنی نمیتونی پارک کنی. اینطور نیستش که اون راننده محترم نتونه پارک کنه یا پارک کردن رو بلد نباشه. نه، اجازه این کار رو نداره. امکان این کار براش وجود نداره چون جاش ممنوع است. No parking zone هست. و can you come to dinner tomorrow night؟ میتونی فردا شب بیای؟ یعنی این امکان برات وجود داره. یعنی این امکان برات وجود داره که فردا شب شام بیای. Can you come to dinner tomorrow night؟ اینجا دیگه possibility براش مهم هست. امکانش برات وجود داره. Use present continuous to talk about things happening now or at the moment. present continuous یا حال استمراری برای صحبت در مورد وقایعی که در حال حاضر در حال رخ دادن هست استفاده میشه. مثلا I'm talking to my friend on the phone. دارم با دوستم پشت تلفن صحبت میکنم. I'm talking. مثل من که الان دارم صحبت میکنم. I'm talking. و شما دارید گوش میکنید. You're listening to me. دارید به من گوش میکنید. Use past forms to talk about finished actions. گذشته ساده رو که در ستون دوم خوندیم برای بیان فعالیت هایی که به پایان رسیده استفاده میکنیم. I went. من رفتم. I saw. من دیدم. گذشته هست. The simple past would be regular verbs and irregular verbs have the same meaning and use. They all describe finished actions. The only difference is the way the spelling of the verbs change. گذشته ساده با افعال بی، افعال با قاعده، افعال بی قاعده همه معناشون و کاربردشون یکی هست. همه اونها فعالیت‌های به پایان رسیده رو توصیف می‌کنن. I was به عنوان مثال، من بودم. You were، شما بودید. I saw، من دیدم. You saw، شما دیدید. همه اینا برای فعالیتایی که در گذشته بوده و تمام شده. تفاوت فقط برای spelling verbs هستش که تغییر میکنه. نوع نگارشش هست که تغییر میکنه. You can use past time expressions with the simple past. Yesterday, last night, last week, last month, last year.
عبارت‌های زمانی گذشته رو میتونید با زمان گذشته به کار ببرید، مثل yesterday, last night, last week, last month و last year که عبارت‌های زمانی گذشته هستند. به عنوان مثال I saw my friend yesterday. دیروز دوستم رو دیدم. I went shopping last night. من شب گذشته رفتم به فروشگاه برای خرید. خب last night عبارت زمانی گذشته است، با فعل گذشته آمده. last week هم همینطور، هفته گذشته، ماه گذشته، سال گذشته. Use be going to talk about future plans. be going to رو باهاش آشنا شدیم. برای بیان تصمیم یا قصد انجام کاری در آینده گفتیم از be going to استفاده میکنیم. مثلا I'm going to visit my grandfather. میخوام برم پدر بزرگم رو ببینم. قصد دارم پدر بزرگم رو ببینم. عبارت زمانی هم میتونم باش بیارم. I'm going to visit my grandfather for example next summer. قصد دارم تابستان آینده پدر بزرگم رو ببینم. You can use future time expressions with be going to for example tonight, tomorrow, next week و etc. که در مثال بالا گفتیم. Future time expressions رو با be going to میتونیم بیاریم. قصدی برای آینده دارید، زمانش رو هم میتونید بگید. I'm going to go to the gym tomorrow. فردا قصد دارم که به باشگاه برم. گرامر درس 12 هم در اینجا به پایان میرسه. برای تک تک شما عزیزان آرزوی موفقیت و سلامتی دارم. حتما تمرین های این درس رو انجام بدید. مروری داشته باشید به تمام درس های گرامر. اگر فرصت دارید روزی 20 دقیقه نیم ساعت وقت بذارید و حتما این گرامر ها رو بخونید و تمرین ها خیلی مهم هستن. حتما تمرین های گرامر رو انجام بدید. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. Review and check grammar. Circle A or B. Number 1. I wrote to Anna, but she or her didn't answer. من برای آنا نامه نوشتم but she didn't answer or her didn't answer. کدومی که از گزینه‌ها جواب صحیح ما هست؟ اما اون پاسخ نداد. کدومی که از اینها میتونه باشه؟ she و یا her. پاسخ صحیح ما she هست، به خاطر اینکه اینجا کسی باید کاری رو انجام بده، حالا نداده. she didn't answer. پاسخ صحیح ما هست. subject ما هست. her مفعوله، ضمیر مفعولی هست. نمیتونیم her رو اینجا بیاریم و بگیم her didn't answer. she didn't answer درست هست. اگر به یه آقای نوشته بود he didn't answer, you didn't answer, they didn't answer. باید حتما فاعل اینجا وجود داشته باشه، subject وجود داشته باشه. Number 2. He was in my class but I don't remember. اون توی کلاس من بود اما من اون رو به خاطر نمیارم. میخوایم اینو بگیم I don't remember he or him. پاسخ صحیح B هست. I don't remember him. من اون رو به خاطر نمیارم. مفعول باید بیاریم، object pronoun باید بیاریم و نه فاعل. فاعل اینجا کی هست؟ من نمیتونم اون کار رو انجام بدم. I don't remember. فاعل من هستم. subject من هستم. Number 3. A and B مکالمه دارن. What do you think of Coldplay؟ که اسم اون گروه موزیکی که گفتیم هست. What do you think of Coldplay؟ نظرت در مورد Coldplay چی هست؟ What do you think of Brad Pitt for example? What do you think of Tom Cruise for example? I don't like they و یا them. I don't like them. به خاطر اینکه شما اونها رو دوست نداری. میگی من از اونها خوشم نمیاد. I don't like them. از اونها مفعول هستن. دوست داشتن یا نداشتن روی اونها واقع شده. Object pronoun. نمیتونیم بگیم I don't like they به خاطر اینکه they خودش فاعله. Number 4. I really like Maria but I don't think she likes my و یا me. من واقعا از ماریا خوشم میاد اما فکر نمی کنم اون از من خوشش بیاد. کدومی که از این گزینه‌ها میشه؟ I don't think she likes me. She likes me باید ضمیر مفعولی object pronoun باشه و نه مالکیت. My گفتیم صفت ملکی هست. Possessive adjective هست. For example my book, my car. اگر اینجا از my استفاده کنیم میشه I don't think she likes my what. چی رو دوست داره؟ She likes my car به عنوان مثال. پس می صحیح هست.
I don't think she likes me. فکر نمی کنم اون از من خوشش بیاد. Number 5. A و B صحبت میکنن. How was the movie? فیلم چطور بود؟ B پاسخ میده I hated it. I hated it. یعنی از فیلم متنفر شدم. بدم اومد. But Tom, it was great. Think و thought. هر دو گذشته هستن. Think و thought. اما کدوم صحیحه؟ گفتیم think فعل irregular هست. Is an irregular verb. It cannot end in ed و نمیتونه به ed ختم بشه چون بیقاعده است. Think, thought. So Tom thought it was great. اما تام فکر کرد که یا نظرش این بود که فیلم عالی بود. خیلی خوب بود. So Tom thought در گذشته فکر کردن. Number 6. I to work today. The traffic was terrible. من تا سر کار امروز The traffic was terrible. ترافیک افتضاح بود. خب فعل drive رو داریم. رانندگی کردم. پس میخوام بگیم که من تا سر کار رانندگی کردم یا با ماشین خودم رفتم. A drove و drive هر دو دارن گذشته رو نشون میدن. اما کدوم صحیح هست؟ گفتیم فعل drive فعل بیقاعده است. Is an irregular verb and doesn't end in ed و به ed ختم نمیشه. drive گفتیم گذشتهش drove. I drove to work. I drove to work. امروز با ماشینم رفتم سر کار. پس گزینه A صحیح است. 7. What time is it? زمان رو به این صورت بپرسیم. What time is it? ساعت چنده؟ 7 o'clock. ساعت 7. و ادامه میده. Excuse me. 7 or 11. 7 or 11. و گزینه ها Did you said? Did you say? Did you said و یا Did you say. کدوم صحیح هست؟ هر دو تا دارن به گذشته اشاره میکنن. اما اینجا یه ایرادی وجود داره. say گذشتهش said هست. اما آیا میتونیم با did said هم بیاریم؟ خیر. گفتیم وقتی که did پاش میاد وسط دیگه فعلمون باید base form باشه. حالت اصلیش باشه و نه گذشته. Did you say? Did you say 7 or 11? شما گفتی 7 یا 11. پس گزینه B Did you say. با did فعلمون به حالت base form میاد. شکل اصلیش میاد. و 8. Did you hear about Lily? آیا خبر لیلی رو شنیدی یا در مورد لیلی چیزی شنیدی؟ She next to a movie star on the plane last week. She next to در کنار a movie star یه ستاره سینما در هواپیما هفته قبل. چی کار کرده؟ She نشسته بوده. sit و sat. فعلمون sit هست. نشستنه. میخوایم بگیم که اون هفته گذشته در هواپیما کنار یک ستاره سینما نشست. کدوم صحیح است؟ seated و یا sat. گذشته sit گفتیم بیقاعده است پس میشه sat. She sat next to a movie star. اون کنار یک ستاره سینما نشست یا نشسته بود. She sat. گزینه B صحیح است. Number 9. We the movie last night. دیشب فیلم رو didn't saw. میخوایم بگیم فیلم رو ندیدیم. ما دیشب فیلم رو ندیدیم. We didn't see و یا we didn't saw. فعلمون فعل دیدن see هست. We didn't see. نمیگیم we didn't saw. همونطور که در بالا گفتیم با did ما فعل رو به صورت بیس فرمش میاریم. شکل اصلیش رو میاریم. دو تا فعل گذشته رو به این صورت با هم نمیتونیم با did بیاریم. did و saw کاملا اشتباه هست. Didn't see. Number 10. I the computer yesterday but it. دو تا گزینه میخواد از ما. گزینه اول و گزینه دوم رو باید جواب بدیم. حالا ببینیم A صحیح است یا B. The computer yesterday. من کامپیوتر رو دیروز اما اون خب میخوایم بگیم من کامپیوتر رو دیروز فعل اولمون turn on هست. روشن کردن. و فعل دوممونم روشن نشدن هست. didn't start هست. خب من کامپیوتر رو دیروز روشن کردم. باز کدوم زمان استفاده کنیم؟ I turn on به معنای من روشن می کنم. present هست. I turned گذشته هست. ed گرفته. I turned on the computer yesterday. من کامپیوتر رو دیروز روشن کردم. But it didn't start. It didn't start.
اما روشن نشد. خب گزینه بالایی I turn on که زمان حال هست نمیتونه باشه و didn't start it گزینه اشتباه هست به خاطر اینکه به همراه did فعل زمان گذشته آورده که کاملا اشتباه هست. پس گزینه B صحیح هست. 11 I like your suit. من از کت شلوارت خوشم میاد. Thanks. ممنونم. I ate last week. من هفته گذشته این رو bought و buyed هر دو میخوان زمان گذشته رو نشون بدن. کدوم صحیح هست؟ فعل buy irregular verb هست، بی قاعده هست. زمان گذشته buy میشه bought. I bought it last week و نه I buyed. نمیتونیم فعل بی قاعده رو به این صورت گذشته ببریم. I bought it last week. من اون رو هفته گذشته خریدم. گزینه A. 12 get married next month. get married یعنی ازدواج میکنه. next month ماه آینده. she goes to get married و یا she's going to get married. she goes یعنی اون میره ازدواج کنه و she's going to قصد داره. بعد از going to هم یه فعل میاریم she's going to get married next month. اون قصد داره که ماه بعدی ازدواج کنه. going to گفتیم که قصد ما رو در آینده میرسونه، طرح ما رو، پلن ما رو در آینده میرسونه. برنامه‌ای داریم برای آینده the future. خب از این ساختار استفاده کرده. اون قصد داره she's going to get married و میتونه زمان دیگه رو هم بذاره next year or summer و هر زمان دیگه که برای آینده باشه. Number 13 where to go next summer. to go رفتن تابستان بعدی. where you are going و یا where are you going to go next summer. گزینه B صحیح هست. وقتی که WH میخوایم سوال بپرسیم منظورمون هم در جمله going to هست، قصد رو میخوایم نشون بدیم، باید به این صورت بگیم WH بعد فعل to be و subject و going to و بعدش هم فعل. Where are you going to? When are you going to? Who are you going to go with? به این صورت. پس WH فعل to be subject و going to و بعد از going to حتما باید فعل داشته باشیم. پس گزینه صحیحمون گزینه B بوده. Where are you going to go next summer? تابستان بعدی میخوای کجا بری؟ 14 I'm to go to a university. Going not to not going. نمیخوام برم به یک دانشگاه. برای اینکه گزینه‌های منفی داریم باید بگیم نمیخوام برم. حالا نمیخوام رو چطوری نشون میدیم؟ گفتیم I'm وقتی که فعل to be رو میخوایم منفی کنیم بعدش کافیه not بیاریم. I am not going to go to a university. I am not going to قصد ندارم. To go I'm not going to go قصد ندارم برم to a university به یک دانشگاه. Number 15 You going to be in class tomorrow. خواهیم سوال بپرسیم. Going to be قصد داری باشی؟ شما قصد داری باشی در کلاس؟ فردا؟ آیا شما قصد داری فردا در کلاس باشی؟ Are you going to be in class tomorrow? و یا do you? Are you صحیح هست. چرا؟ چون قصد رو گفتیم با فعل to be subject و going to. Are you going? Is he going? Is she going? از خودتون بپرسید آیا قصد دارم برم؟ Am I going? آیا قراره که به شما جوابو بگم؟ Am I going to tell you the answer? Am I going? آیا میخوام جواب سوالو بهتون بگم؟ به این صورت. خب قسمت گرامر در اینجا به پایان میرسه. میریم قسمت بعد vocab رو کار میکنیم ببینیم که در درس‌های 11 to 12 چه چیزهایی رو یاد گرفتیم. Part A Write the missing words. کلماتی که جاشون خالی هست و با یه حروفی هم با یه حرفی هم شروع شده و آورده اون حرف رو بنویسید. تصویر اول که a birthday party هست، یک مهمانی جشن تولد. تصویر دوم a birthday card، یک کارت تولد هست. a birthday card. و number 3 barbecue. تصویر رو میبینید یه باربیکیو هست، کباب داره درست میکنه بیرون. a barbecue. number 4 potato chips. potato chips چیپس سیب زمینی هست. number 5 a dinner party. a dinner party مهمانی شام هست. و number 6 something to drink چیزی برای نوشیدن.
something to drink. اگر برای خوردن بود something to eat. Something to eat. Part B, complete with a verb from the list. لیستی از افعال داریم do, get, go, meet, take. دیگه مسلما به همه این افعال مسلط شدید. یه دور با هم دیگه کار میکنیم. Go to work. رفتن به سر کار. Number 1. Email. Get an email. ایمیل دریافت کردن. Get an email. دریافت کردن. ایمیل رو گفتیم یه سره می نویسیم. استرسش هم روی ای هست. ایمیل. An email. به این صورت هم میگیم an email، نمیگیم a email. Number 2. To the gym. به باشگاه. فعل رفتن مشخصه. Go to the gym. Go to the gym. باشگاه و سینما رو هم گفتیم که حرف تعریف د رو براشون میاریم. Go to the gym. Go to the movies. و number 3. At the theater. At the theater. در سالن سینما یا در سالن تئاتر. Meet at the theater. ملاقات کردن در سالن تئاتر. Meet. To meet at the theater. ملاقات کردن. Number 4. Homework. فعلی که برای انجام دادن homework به کار میبریم فعل do هست. Do homework. تکلیف خونه رو انجام دادن. چتر. An umbrella. چتر. Take an umbrella. چتر با خودتون برداشتن. Take an umbrella. یه چتر با خودت بردار. Number 6. Photos. عکس گرفتن. Take photos. Take photos. اینها collocation هستن. همیشه با هم میان. فعل ها و اسامی هستن که همیشه با هم میان. به همین صورت هم یاد بگیرید. collocation ها رو بیشتر باشون آشنا میشیم در کتاب‌های بعدی و سطوح بالاتر. یادتون باشه همیشه میگیم take photos. نمیگیم do photos, get photos. برای عکس گرفتن باید بگیم take photos. Number 7. Up in the morning. مثال خیلی خوبی است. Get up in the morning. همیشه میگیم get up in the morning. برخاستن در صبح. Number 8. Housework. کارهای خونه رو do housework. Homework و housework هر دوتا با فعل do میان. Housework مربوط به کارهای خونه میشه. Washing and cleaning. Somebody for the first time. شخصی رو، کسی رو برای اولین بار. Meet somebody for the first time. ملاقات کردن کسی برای اولین بار. Shopping. همیشه یادتون باشه I go shopping. You go shopping. فعل go shopping. به خرید رفتن. Part C. Complete the phrases. Number 1. What do you think of pop music? What do you think of? نظرت چیه؟ Of pop music. در مورد موسیقی پاپ. It's terrible. I can't stand it. اصلا نمیتونم تحملش کنم. واقعا از اون متنفرم. گفتیم I can't stand something. وقتی میگیم چیزی رو I can't stand یعنی که اصلا نمیتونم. از هیتم بیشتر هست تا حدی. I can't stand it. I can't stand you. از دستت خسته شدم دیگه نمیتونم تحملت کنم. I can't stand him. از دست اون آقا خسته شدم. I can't stand her. به این صورت I can't stand this music. I can't stand this movie. از این موسیقی، از این فیلم اصلا خوشم نمیاد. Number 2. I love Yo-Yo Ma. Yo-Yo Ma رو میشناسید. گفتیم که اون نوازنده چلو هست در امریکا. What do you think of him? نظرت در مورد اون چیه؟ What do you think of him? نظرت در مورد من چیه؟ What do you think of me? نظرت در مورد من چیه؟ نظرت در مورد معلممون چیه؟ What do you think of our teacher? I like him. ازش خوشم میاد. I like him. He's pretty good. اون نسبتاً خوبه. It means he is not very good. به این معنی هستش که he is not very good. خیلی خوب نیست. But pretty good. نسبتاً خوب هست. Not bad. Number 3. What do you think of the black-eyed peas? نظرت در مورد black-eyed peas چی هست؟ گفتیم اون گروه موسیقیه. I hate them. من از اونها متنفرم. They are awful. اونها واقعاً افتضاح هستن. They are awful. I hate them. فعل hate. Number 4. Would you like a piece of cake? Would you like. گفتیم would you like رو وقتی میپرسیم داریم نظر فرد روبرو رو میپرسیم. میخوایم ببینیم میل داره، تمایل داره،
اگر غذا هست میخواد غذا رو بخوره، اگر فیلم هست میخواد اون فیلم رو ببینه یا نه. Would you like تلفظم به این صورت گفتیم که وقتی د و ی به هم میرسن در انگلیسی دوتا کلمه د و ی با هم دیگه ادغام میشن ج. Would you like دوست داری؟ تمایل داری؟ Would you like a piece of cake؟ یه تیکه کیک میل داری؟ A piece of cake یه تیکه کیک میل داری؟ وقتی میخوایم بگیم در انگلیسی یه کاری خیلی راحت هست مثل آب خوردن میگیم it's a piece of cake. A piece of cake مثل یه تیکه کیک، یعنی خوردنش اینقدر راحته. I made it this morning. امروز صبح اینو درست کردم. I made it. کیک رو گفتیم made. فعل make هست در گذشته. I made it this morning. من اونو درستش کردم امروز صبح. Number 5. A میگه Would you like to come to my party? Would you like دوست داری؟ میل داری to come to my party که به مهمانی من بیای. To come to my party به مهمانی من. بی پاسخ میده Sorry I can't. متاسفم نمیتونم. مؤدبانه جواب میده متاسفم نمیتونم. Sorry I can't. Pronunciation. Can you remember these words and sounds? این صداها رو میتونید به خاطر بیارید. A train. A egg. O boot. O phone. A cat. E tree. Sound bank. Check the words and sounds and practice saying the example words. میتونید به صفحه 132 و 134 ساوند بانک مراجعه کنید. تقریبا تمامی صداها رو با هم دیگه یاد گرفتیم و امیدوارم که مشکل خاصی در اونجا نداشته باشید. Part C. Underline the stressed syllable. سیلابلی که استرس گرفته رو حتما underline بکنید. میخونیم ببینیم که کدومی که از سیلابل ها استرس میگیره. Tomorrow. Tomorrow. Tomorrow قسمت وسط. The second syllable. سیلابل دوم. Number 2. Afternoon. Noon قسمت سوم. The third syllable. سیلابل سوم. Number 3. Barbecue. Barbecue. The first syllable. سیلابل اول. Bar. Something. Something. قسمت اول. The first syllable. Some. Number 5. Excited. Excited. قسمت وسط. The second syllable. سیلابل دوم. Sighted. Sight. Sight. Excited. Can you understand this text? Part A. Read the article and put an X for the continent or continents Stephen didn't visit. خب متنی در پایین هست. استیون نیومن رو میریم میخونیم که اولین بار دور دنیا رو به صورت پیاده دور زده و میریم این متن رو میخونیم و بعد میایم این قسمت رو انجام میدیم. Stephen Newman, the first person to walk around the world. استیون نیومن اولین کسی که دور دنیا رو پیاده گشته. Stephen Newman is an English teacher in the US. استیون نیومن یک معلم انگلیسی در ایالات متحده هست. He is also the first person to walk around the world. او همچنین اولین کسی هست که پیاده دور دنیا رو گشته. On April 1st, he started walking from his house in Bethel, Ohio. اون در اول ماه آوریل پیاده روی خودش رو از خونه خودش در بثل در ایالت اوهایو شروع کرد. He started walking. He walked every day. اون هر روز راه رفت. He stayed in a tent or with local families. اون در چادر اقامت داشت و یا با خانواده های محلی اقامت داشت. Local families. Local گفتیم محلی هست. خانواده های محلی. First, he walked to New York and Boston. ابتدا اون پیاده به نیویورک و بوستون رفت که در قسمت شرقی ایالات متحده هست. Then he went to Ireland by plane and walked through Europe. از اونجا که از قسمت شرقی امریکا هست با پرواز هواپیما به ایرلند میره and walked through Europe و از اروپا هم پیاده رد میشه. Stephen had a good time, but he sometimes also had trouble. استیون بهش خوش میگذشت، اوقات خوبی داشت، اما همچنین
بعضی وقتا had trouble یعنی دردسر، مشکل، problem. Sometimes he had trouble. اون مشکل هم داشت، دردسر هم داشت. He walked in the snow in the mountains in Spain. اون در کوهستان‌های برفی اسپانیا پیاده روی کرد. He walked in the snow در برف، in the mountains در کوهستان، in Spain در کشور اسپانیا. It was very cold and dangerous. خیلی سرد بود و خطرناک. Wild animals chased him in Africa. Wild وحشی. Wild animals حیوانات وحشی. Chase یعنی تعقیب کردن، دنبال کردن. Chased him گذشته هست. اون رو تعقیب کردن در آفریقا. Him object pronoun. آقای استیون him میشه چون مرد هست. اون رو تعقیب کردن. اگر یه خانومی رو تعقیب میکردن chased her. He slept in a tree that night. اون شب رو استیون در یک درخت گذرون یا در یک درخت خوابید، روی یک درخت خوابید. He also made a lot of friends. اون همچنین دوستان زیادی پیدا کرد. He stayed with families in Africa, India, Thailand and Malaysia. اون در آفریقا، هندوستان، تایلند و مالزی با خانواده ها اقامت داشت. یعنی در خونه اونها اقامت کرد. Finally, after 4 years of walking, Stephen returned to his home in Ohio. سرانجام بعد از 4 سال پیاده روی، استیون برگشت به خونش در اوهایو. His mother was very happy to see him. مادرش از دیدنش خیلی خوشحال بود. He was famous. اون مشهور بود. And he wrote a book about his journey. و کتابی رو در مورد سفرش نوشت. Finally, سرانجام، در نهایت، journey، سفر. What is his next adventure going to be? adventure رو گفتیم در مورد آقای دنگرک که صحبت کردیم. adventure رو باش آشنا شدیم. ماجراجویی. What is his next adventure going to be? Going to be ساختار آینده هست، قصدشه. ماجرای بعدی اون چه چیزی خواهد بود؟ پاسخ میده He's going to walk the Great Wall of China. Great Wall. The Great Wall of China دیوار بزرگ چین هست. میدونید که یکی از بزرگترین بناهای ساخت بشر هست. The Great Wall of China. دیوار بزرگ چین. He's going to walk. اون قصد داره که دیوار بزرگ چین رو پیاده ازش بگذره. He's studying Chinese now. الان داره چینی میخونه. He's studying. Present continuous. Chinese. زبان چینی. He's also going to Bolivia. همچنین میخواد به بولیویا هم بره. In South America. در آمریکای جنوبی. He's going to walk from the Andes Mountains to the Amazon River. اون قصد داره که از کوههای آند که در قسمت غربی آمریکای جنوبی هست to the Amazon River که رودخونه آمازون هست در قسمت شمال پیاده بره. خب این از برنامه آقای استیون نومن هست و بریم قسمت اول. Put an X for the continent or continent Stephen didn't visit. خب این قسمت باید یه اکسی بذاریم، ضربدری بذاریم برای قاره و یا قاره هایی که استیون از اونها دیدن نکرده. continent و continents جمعش هست، قاره. افریقا، قاره آفریقا. نورث امریکا، آمریکای شمالی که شامل کانادا، the US، مکزیکو. و ساوث امریکا، آمریکای جنوبی که برزیل، پرو، بولیویا، آرژانتینا و اتسترا هست. ایژیا که آسیا هست، ایندیا، تایلند، ایران، عراق and اتسترا که آسیا هست. یوروپ که اروپا هست، میتونه جرمنی، انگلند، ایتالی و غیره باشه. اوشیانیا که اقیانوسیه هست که شامل استرالیا، نیوزیلند و غیره هست. قاره اقیانوسیه شامل کشور بزرگ استرالیا و جزایر اطرافش هست. و انتارکتیکا که قطب جنوب هست. خب کدومی که از کانتیننت ها رو نرفته، کانتیننت و یا کانتیننت ها رو نرفته ندیده؟ ساوث امریکا هست که نرفته هنوز و اوشیانیا اقیانوسیه هست که نرفته و انتارکتیکا قطب جنوب رو هم پیاده نرفته. بقیه قاره ها رو رفته، ازشون عبور کرده.
Part B, read the article again, answer the questions. خب متن رو دوباره بخونید و به سوالات زیر پاسخ بدید. حتما یه دور سعی کنید متن رو خودتون کامل بخونید. Number 1, when did Steven start his walk? استیون پیاده رویش رو کی شروع کرد؟ On April 1st. اول آوریل. Where did he stay? اون کجا اقامت داشت؟ In a tent or with local families. Number 3, where did he have problem with the weather? کجا با هوا به مشکل برخورد؟ With the weather. Weather آب و هوا هست. In the mountains in Spain. در کوهستان‌های اسپانیا. Where did he have problem with the animals? کجا با حیوانات مشکل پیدا کرد؟ In Africa. In Africa, wild animals chased him. در آفریقا حیوانات وحشی دنبالش کردن. How long did his walk take? پیاده رویش چقدر زمان برد؟ How long? چقدر زمان؟ Did his walk پیاده رویش did it take? چقدر زمان برده؟ 4 years or his walk took 4 years. 4 سال طول کشید. Where is he going to go next? بعداً کجا میخواد بره؟ مسیر بعدیش کجا هست؟ The Great Wall of China. دیوار بزرگ چین. Part C, look at the highlighted words and phrases and guess their meaning. که این قسمت رو با هم کار کردیم. Check with your teacher or a dictionary. Local گفتیم محلی هست. Trouble دردسر. Wild animals chased him. حیوانات وحشی دنبالش کردن. Finally در نهایت journey هم که سفر هست. خب میریم قسمت Can you understand these people? 6 سوال در پایین هست. 6 مکالمه هست. هر مکالمه گزینه هایی رو آورده، پاسخ هایی رو آورده. با دقت گوش کنید ببینید که کدومی که از گزینه ها صحیح است. گوش کنید کامل و در انتها با هم چک میکنیم. 4.48 1. So where are you going to go in the summer? Spain. To the beach? No, we're going to go to a small village in the mountains. There are too many people at the beach. 2. Hi, Claire. It's Zach. Hi. Listen, we're going to go to the movies tonight. Do you want to come? What are you going to see? The new James Bond movie. Oh, I saw it last week. Was it good? I didn't like it. It wasn't very exciting and it was very long. 3. What do you think of classical music? I can't stand it. Really? I think it's fantastic. 4. Look, I love those shoes. Yes, I really like them too. Actually, I bought them last week. Oh, really? Then I'm not going to buy them. Really? Why not? Because you already have them. 5. Hi, Mark. Would you like to have dinner with me tonight? Sorry, I can't. I'm going to watch the game with my brother. Oh, okay. What about tomorrow? Would you like to have dinner tomorrow? Yes, I'd love to. 6. Hi, Jim. Come in. Would you like something to drink? Yes, please. Do you have any orange juice? Sorry, I don't. Would you like a cup of tea? No, thanks. I have soda, too. Would you like some soda? No, thanks. Just water is fine. Okay, here you are. Thanks. خب number 1, where are they going to go in the summer? قراره که تابستون کجا برن؟ To the mountains or to the beach. به کوهستان میخوان برن یا به کنار دریا میخوان برن؟ خب در مکالمه گفته بود to the beach و دوستشون پاسخ داده بود We're going to go to a small village in the mountains. میخوام بریم به یه روستای کوچیکی در کوهستان. There are too many people at the beach. Too many people. آدمای زیادی اونجا هستن. پس پاسخ to the mountains هست. Number 1 پاسخش A هست. Number 2, the woman thinks the movie was خانومه فکر میکنه که مووی good بوده یا
bad بوده فیلمه. خانم میگه I didn't like it. It wasn't very exciting and it was very long. ازش خوشم نیامد. خیلی هیجان نداشت و it was very long. خیلی هم طولانی بود فیلمش. So, number 2 is B. Bad. She thinks the movie was bad. Number 3. Who likes classical music? دو نفر دارن صحبت میکنن. The woman and the man. کدومی که از اینها موسیقی سنتی رو دوست داره؟ Classical music. آقای میگه I can't stand it. ازش خوشم نمیاد. نمیتونم تحملش کنم. و خانم میگه Really? واقعا؟ I think it's fantastic. من که فکر میکنم عالیه، محشره. Number 4 is the woman going to buy the shoes. دو تا خانم دارن صحبت میکنن. باید دقت داشته باشید. آیا میخواد اون کفش رو بخره یا نه؟ Yes, she is. No, she isn't. یعنی yes, she is going to buy the shoes or no, she isn't going to buy the shoes. خانم میگه I love those shoes. از اون کفشا خوشم میاد. و دوستش میگه yes, I really like them too. منم از اونها خوشم میاد. Actually, I bought them last week. Actually یعنی در واقع، در حقیقت. I bought them last week. در واقع اونا رو هفته قبل خریدم. و اون خانم پاسخ میده Oh really? Then I'm not going to buy them. واقعا؟ پس من دیگه اونا رو نمیخرم. I'm not going to buy them. و دوستش میگه Really? Why not? واقعا؟ چرا نه؟ و اون خانم میگه Because you already have them. به خاطر اینکه شما همین الان اون کفشا رو پوشیدی. شما چون این کفشو داری من نمیخرم. پس she isn't going to buy them. بنابراین اون خانم قصد خرید کفشا رو نداره. She isn't going to buy them. Number 5. When are they going to have dinner? When are they going to have dinner? کی میخوان شام بخورن؟ Tonight or tomorrow. در ابتدای مکالمه خانم میگه Hi Mark, would you like to have dinner with me tonight? امشب با من میایی برای شام؟ Tonight. و مارک میگه Sorry, I can't. متاسفم نمیتونم. I'm going to watch the game with my brother. میخوام با برادرم مسابقه رو تماشا کنم. و خانم میگه Okay. و مارک میگه What about tomorrow? فردا چطور؟ Would you like to have dinner tomorrow? دوست داری فردا شام با هم باشیم؟ Would you like to have dinner tomorrow? و خانم میگه Yes, I'd love to. بله دوست دارم. پس tomorrow پاسخ ما هست. و number 6. What does Jim have to drink? جیم چی باید بنوشه؟ چی باید بخوره؟ Juice or water? در مکالمه گفته شده Hi Jim, come in. Would you like something to drink? Yes please. Do you have any orange juice? میپرسه آب و پرتقال داری؟ میگه Oh sorry, I don't. نه ندارم. Would you like a cup of tea? چای میل داری؟ و میگه No thanks. I have soda too. Would you like some soda? soda میل داری؟ میگه No thanks. Just water is fine. به این صورت میتونیم بگیم Just water is fine. فقط آب کافیه. فقط آب خوبه. به این صورت میتونید هر نوع غذایی، هر چیزی رو که میل داشتید بگید Just water is fine. Just meat is fine. Just bread is fine. Just soda is fine. و میگه Okay, here you are. بفرمایید. و تشکر میکنه میگه Thanks. پس water. Number 6. The answer is water. Can you say this in English? اینا رو میتونید به انگلیسی بگید. خب مثل همیشه رسیدیم به قسمت آخر که ارزیابی خودتون هست. ببینید که در این درس ها این موضوعات رو تونستید بهشون مسلط بشید یا نه. Can you give your opinion about people and things? میتونید نظرتون رو در مورد مردم و یا اشیا بدید. حالا هر موضوعی میتونید بگید. بگید که I like it. بگید I love it. I like it. That's okay. Or he's okay. Or I don't like it. Or I hate it. Or, for example, I can't stand it. I can't stand him. I can't stand her. به این صورت میتونید بگید. Talk about what you did in the past. میتونید با افعال گذشته بگید که چه کارایی انجام دادید. For example, I went shopping. رفتم به خرید. I saw a movie. یه فیلم دیدم. و یا can you make and respond to invitations. میتونید دعوت کنید و یا پاسخ بدید. بگید بله میتونم. نه نمیتونم. متشکرم. Yes please. No thanks. Sorry I can't. I would like to come. Yes please. به این صورت میتونید پاسخ بدید.
و سوالا میتونید بپرسید، بگید که can you come to my party به این صورت. And can you tell and ask people about future plans؟ آیا میتونید با ساختار going to در مورد برنامه‌های آینده افراد ازشون سوال بپرسید؟ از دوستتون بپرسید که فردا کجا میخوای بری؟ کی میخوای بری؟ به این صورت Where are you going to go tomorrow? Or when are you going to go? کی میخوای بری؟ When are you going to call me? کی میخوای به من زنگ بزنی؟ قصد داری کی بهم زنگ بزنی؟ و پاسخ بدید I'm going to go, for example, around the world. I'm going to see my father, for example. I'm going to call my teacher. قصد دارم به معلمم زنگ بزنم. خب اگر در هر کدوم از اینها ضعیف هستید لطفاً برگردید مراجعه کنید به قسمت مربوطه و اون قسمت رو حتما تقویت کنید. به این ترتیب درس 12 تمرینات دوره‌ایش هم در اینجا به پایان میرسه. لازم میدونم که مثل همه بسته های آموزشیم سفارشات لازم رو هم در انتهای کارم داشته باشم. لطفاً درس ها رو یه بار دیگه مرور بکنید، حداقل 2 هفته وقت بذارید و از اول شروع به مرور نکات، کلمات و گرامر هر درس بکنید. تمرین‌های دوره‌ای ریویو اند چک با دقت زیادی انتخاب شدن و بنده هم سعی کردم که به شکل مناسب و مفصلی تمرین‌ها رو توضیح بدم. حتما سعی کنید که فایل صوتی رو توی گوشیاتون داشته باشید و به صورت مداوم به اونها گوش کنید. سعی کنید خلاصه ای از متن و داستانک‌های هر درس رو بیایید بنویسید، بعد اونها رو بیایید تعریف کنید برای خودتون یا دوستاتون. داستان‌های کوتاه یا همون شورت استوری ها فراموش نشه. در همه کتاب‌ها گفتم مناسب سطح خودتون انتخاب بکنید. اون داستان‌های اینترست شما باشن، داستان‌های مورد علاقه شما باشن که شما رو ترغیب کنن به ادامه داستان. هر شب قبل از خواب حتما 1 صفحه یا 2 صفحه هم اگر شده کتاب داستان رو بخونید. لازم میدونم که از خواهرزاده عزیزم جناب آقای فربود هاشمی که در ترجمه ترانه‌های انگلیسی و ویرایش فایل‌های تصویری همراه من بودن، همچنین مدیریت و کارکنان محترم سایت مرجع آموزش زبان ایرانیان که این موقعیت رو برای عزیزانی که به هر شکلی برای حضور در کلاس‌های زبان مشکل دارن رو فراهم آوردن و تشکر ویژه‌ای بکنم. برای همه شما عزیزان آرزوی سلامتی و موفقیت روزافزون دارم.